دوستای عزیز، بسیار خوشحال هستیم که باز در خدمت شما عزیزا قرار داریم. از طریق پروگرام تلکاست یا آموزش از راه دور، با امیدی که درس ها برای شما عزیزا مفید تمام شود، میریم به طرف درس از ریاضی صنف هفتم به ادامه درس قبلی تحت عنوان قانون ضرب طاقت ها. قانون ضرب طاقت ها از ریاضی صنف نهم، صنف هفتم. این دوستا عزیز عنوان درس. دوستا، طاقت هم مفهومش فهمیدیم که چی بود؟ حاصل ضرب تکراری یک عدد. یادتان آمد؟ حاصل ضرب تکراری یک عدد به نام طاقت نشته میکنیم، که خود عدد نشته میکنیم، این که چند دفعه تکرار شده او را در بالای سرش و طرف راست نشته میکنیم، اونو میشه به نام طاقت. مثلا دو ضرب دو، ضرب دو سه دفعه ضرب بخوره، دو را نشته میکنیم، سه دفعه ضرب خورده، عدد سه را در طرف بالا طرف راست نشده. چی رقم میخونیم؟ دو به توان سه. انشاءالله یادتان آمد؟ باز یک دفعه ببینید که فراموش نکنین و بعد از او باز بریم سر ضربش. مثلا دو ضرب دو ضرب دو چی رقم نشه میکنیم؟ دو خودش چند دفعه ضرب خورده؟ یک دفعه، دو دفعه، سه دفعه. طرف راست و بالا نشه میکنیم. میخوانیم که دو و طاقت سه. این رو یاد داشتین، یاد گرفتین در درسهای گذشته. حالا اگر همی اعداد طاقت داره بر ما بده که ضرب کنین، ضرب کنین، اینی رو دوستای عزیز چطور ضرب کنین؟ متوجه سین؟ اگر بر ما بده اعداد طاقت داره که چی کنین؟ ضرب کنین. این چی رقم دوستای عزیز ضرب میشه؟ خب یادتون باشه که سوالاتش ممکن با سه رقم بر بخورن. با چند رقم؟ با سه رقم. خب این دیگه یاد گرفتین یک گپ دیگره، که وقتی که ما میگیم دو به توان سه، دو را قاعده میگیم. دو را چی میگیم؟ نامش را گفتیم قاعده. و یعنی عدد در بعض کتاب ها نما. خوب تر است، دو را نما میگن. چی میگن شد دوست عزیز؟ نما. این نمیشه که یادتان باشه که در این حال سوالات ازش استفاده میکنیم. خب ما اگه داشته باشیم که دو به نمای سه ضرب دو به نمای چهار، چطوری را حل میکنیم؟ میگن طریقیش ایست که از قاعده ها یکش میگیریم. حتما قاعده ها دیگه در این صورت مساویست. قاعده چی است؟ مساویست. یام دوست، یام دوست. این از همی قایده ها یکشه میگیریم. نما ها را در ضرب جمع کنیم. انشاءالله که یاد تا نمیره. اطور. نما یکیست. یعنی دو. چی قایده ها یکیست. نما ها را جمع میکنیم. سه جمع چار. مساوی میشه دو. دو. سه جمع چار؟ هفت. دو و نمای هفت. انشاءالله حسابش را فهمیدین، نه؟ خب باز یک دفعه سعی کنید یک مثال دیگره. مثلا برای ما بده که سه به توان دو ضرب سه به توان چهار ضرب سه به توان پنج. این همی چی هستک؟ حاصل ضرب اعداد طاقت دار. خب چطور اعداد طاقت دار را ضرب میکنیم؟ گفتیم یک دفعه سعی میکنیم که امی قایده ها چطور است؟ قایده هایشان آیا یک چیز است یا تفاوت دارد؟ اگر یک چیز بود یکش میگیریم و در ضرب اینمی نما ها را جمع میکنیم. یعنی به این ترتیب میگیریم سه، کلش سه است نی؟ قایده یام سه است، یام سه است، یام سه است. یعنی نما ها را جمع میکنیم. دو جمع چار جمع پنج مساوی میشه سه خودش. جمع کنین دو جمع چار شش، شش و پنج یازده.
سی به نمای 11. سی به نمای چی؟ 11. اینمی آخریش چند برام است؟ سی به نمای 2 جمع 4 6 6 و 5 11. سی به نمای 11. انشالله که مشکل براتون پیش نامد. این در کدوم صورتش بود دوست عزیز؟ در صورتی که همین قاعده ها یک چیز بود. خب این حال یک سوال دیگه اینجا پیدا میشه که اگر قاعده ها متفاوت بود چطور کنیم؟ قاعده ها متفاوت بود، این دیگه باز قاعده نداره دیگه. مثلا اینطور بود، 2 به نمای 3 ضرب 3 به نمای 2. ببینید در این صورت قاعده هم فرق داره، این 2 است این 3، نما هم فرق داره، این 3 است این 2. در این صورت با چی میکنیم؟ دیگه کدام قاعده نداریم، صرفی که از تعریف طاقت استفاده کنیم. تعریفش چی بود؟ 2 به توان 3 چی معنا میداد؟ 2 ضرب 2 ضرب 2 چند دفعه دوست عزیز؟ 3 دفعه. همین قسم ضربه 3 به توان 2 3 ضرب چی؟ 3 چند دفعه؟ 2 دفعه. این حال ضربش کنین، 2 2 4 4 2 8 3 3 9 8 9 هفتاد و دو. باز میگن جواب نهایی از این دوستا از این چیست؟ هفتاد و دو. مثل که دیام کدام مشکل پیش نامد. باشه یک مثال دوگام کار کنیم که خوبتر بفهمید. خب اگر فرض کنیم برای ما یک قسم داده شده، سعی کنیم چار به توان 3 ضرب 2 به توان 4. میبینید که هم قاعده ها ایده سه میگیریم. خوب طرف ها میده شد سه ای دو ای سه ای چار، قاعده ها متفاوت، توان ها متفاوت. برای ما گفته که ضرب هم کنه چی باید بکنیم؟ گفتم در صورتی که قاعده ها و توان ها متفاوت بود، باز از تعریف طاقت استفاده کنید. از تعریفش، تعریفش چی است؟ مساوی است با 3 ضرب 3 ضرب 3. این دیگهش ضرب 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 2. 3 3 9 9 3 27 ضرب 2 2 4 4 2 8 8 16. خب دیگه خود ساده است که 27 ضرب 16 کنین، معلوم داره یک عدد براتون میته دیگه، او را یاد دارین. بازم از ضرب میکنم که جواب برای 6 7 42 حاصل 4، 6 دو 12 12 و 4 16، 1 7 7 1 2 2 ای 2 6 7 13 حاصل بر 1 1 و 1 2 2 2 4 432. جواب آخری شن 432. ایرام یاد گرفتین دوست عزیز؟ مانده فقط طریق سیوم. سیوم میشه ببینه، اگر قاعده ها متفاوت بود و توان ها یک چیز، او رو با چطور کنیم؟ ببینید قاعده ها 2 به توان 3 ضرب 3 به توان 3 این چی رقمش هست؟ قاعده ها فرق داره، توان ها یکی است. با ده این صورت قاعده داره، قانون داره. او قانون چی است؟ میگه این قاعده رو راستن ضرب کنیم، 2 ضرب 3 از توان ها، از توان ها یک شو بگیریم. این حالا چی میگیم؟ 2 ضرب 3 6، توانش چند شد؟ 3. 6 به توان 3 چی مانا میتن؟ 6 ضرب 6 ضرب 6 3 دفعه. اینو 3 دفعه که ضرب کنیم 36 ضرب 6 ضربش کو 6 6 36 حاصل 3 6 18 و 3 21 216. یعنی سیستمش کاملا درک کردیم، درست است نی؟ خب بیاین یکی دیگهش، یک مثال دیگه. فرضاً برای ما بته که 5 به توان 2 ضرب 2 به توان 2
ضرب 3 به توان 2. ما چی میگیم؟ قاعده ها متفاوت. خیلی میکنیم قاعده ها ولی توان ها یک، طاقت ها یا نما ها یک. در این صورت چی میکنیم؟ قاعده ها را ضرب میکنیم، از توان ها یکش میگیریم. از قاعده یکی ضرب میکنیم اگر قاعده متفاوت بود، و از توان ها یکش میگیریم. این حال نشان میکنیم به این ترتیب. 5 ضرب 2 ضرب چی؟ 3. از توان ها چی میکنیم؟ یکش میگیریم. مساویس با 5 2 10 10 3 3 3 به توان 2. 3 به توان 2 چی مانا میتر دوست عزیز؟ 3 ضرب 3. 3 ضرب 3 900. این جواب آخریش دوست عزیز چی؟ 900. فکر میکنم که دوستای ما ایران درک کردن. خب بازم به خاطر ذکر خوبتر فهمیده شود دوستای عزیز، یک مثال دوگان باز براتون کار میکنیم. و او چی رقم؟ او به این رقمش سعی کنیم. اگر برامای تو داده شود که 2 به توان 2 باز به توان 3، این چی مانا میتر دوست عزیز؟ یام در کتابتان آمده این چی مانا میتر؟ یه طور مانا میتر که اینمی 2 به توان 2 3 دفعه ضرب بخوره. شما میتونید این تو سادگی کامل کنید. 2 خودش 2 ضرب 3 6 راستن اینمی رو ضرب کنید. این حالا این را که ضرب کنید 2 به توان 6 چی مانا میتر؟ که 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 2 چند دفعه؟ 6 دفعه. یک دفعه، دو دفعه، سه دفعه، چهار دفعه، پنج دفعه، یک دفعه دیگه هم 6 دفعه. 2 2 4 4 2 8 8 16 2 16 32 2 32 هم 64. پس جواب آخریش هم چی؟ 64. یعنی اگر یک توان دیگه بود، راستن هم توان ها را با هم چی کنید؟ ضرب کنید. ضرب بکنید، باز از تعریف طاقت استفاده کنید دو سه جیس او را چیز کنید. ساده بسازینش. انشالله که در کنیم. یک مثال دوگم کار میکنیم، میریم باز به خیر به طرف سوال ها که برای خودتان میتیم. سوال دیگه ایتون خود بود که 3 به توان 2 باز کلش به توان 4 چی مانا میتی دوست عزیز؟ 3 خودش 2 4 8. 3 به توان 8 چی مانا؟ 3 ضرب 3 ضرب 3 ضرب 3 ضرب 3 ضرب 3. یک دفعه، دو دفعه، 3 4 5 6 یه 7 یام 8 این دو سه دیگه. ضربش باز کار خودتان. ضرب خواه آسان است. ایتو ضرب کنین 3 3 9 با 3 3 9 3 3 9 3 3 9 9 9 81 9 9 81 81 ضرب 81 کنین 1 8 درست؟ 8 1 8 8 8 64. خب چی میشه؟ 1 8 8 16 سر بر 1 8 8 16 سر بر 1 و 4 5 یام 6 ال. جواب آخریش 6561 دیگه. بخی کفایت میکنه از این قانون دو سایزی. درست؟ میریم به طرف بخیر سوالاتش. سوال شدترمه قوانین ضرب طاقت ها را، توضیح و با مثال نشان دهید. این دوست عزیز یام سوالتان. باز بخیر تا ساعت دیگی که در خدمتتان باشیم انشالله بیشتر سرش گپ بزنیم و سوالهای بیشتر کار کنیم. تا او ساعت شما را به خداوند یکتایی بی همتا مسپاریم. تشکر از توجهتان.